اولین نمایشگاهم توی گالری افرن بود سال 72. در هر صورت من اون موقع چون آموزش ندیده بودم آمدم تو فضای هنری تهران. خب یه چیزایی رو احساس کمبود کردم، یعنی 2-3 تا نمایشگاه که پی در پی گذاشتم هنوز گرم کارهای قبلم بودم. بعد آمدم توی فضای گالریا و کارهای اینو اونو دیدم اینا. بعد یه دفعه فضای خودم آمدم بیرون و کارام خیلی سرد شد. یک فرمای خیلی ساده هندسی چیز که یه دفعه شاید مثلا ظاهرا یه افت بود توی، چون کارامو خیلی جذاب نبود دیگه. حالا سال 74 5 6 اینا توی گالری بازدید کننده کم بود ولی جذابم خیلی نبود. بعد رفتم هی حس کردم که یک کمبودایی هست، برای اینکه در هر صورت من فرم مسائلشو تاریخشو این چیزها رو نمیشناختم. بعد دیگه با این نمایشگاه رفتن و این کتابا رو بخونم و اینا تا سال 77 8 دیدم که نه، اصلا من خودم رو قبول ندارم اصلا به هیچ شکل. و دیگه نمایشگاه نذاشتم تا 2-3 سال و یک کارگاه کوچیک داشتم امیرآباد. دیگه 2-3 سال من اونجا فقط کارهای فرم میکردم با یک مثلا مجسمه‌های کوچیک میساختم یا با یونولید یا با مفتول. بعد روی این پوشش میدادم، با جوراب زنونه روش میکشیدم. بعد با اینا کلی من بر رفتم که آخراش چند تاشم بزرگ کردم. این کارگاهی که الان توش هستیم اینجا دست یکی از دوستانم بود، همون آقای قراگوزلو که گفتم. ایشون با خیلی براش این یونولیت هایی که مال محصولات خیلی براش جذاب بود، اینا رو جمع میکرد و اینجا پر شده بود از این یونولیت ها. منم گاهگداری می آمدم اینجا. خب منم خیلی تأثیر گرفتم تو فضای اینجا بودم از اینا. برام جالب بود که نوع برخورد ما با یک شیء حاضر آماده، مثلا یونولیت حاضر آماده است، یک کالایی میذارن توش، بسته‌بندی میکنن میارن برای ما باز میکنیم، مونتاژش میکنیم، بعد استفاده میکنیم. خود از یونولیت چجوری ما استفاده کنیم تو مجسمه سازی؟ من فکر کردم یه اشیایی یا بیام، حالا یه چیز طنز هم داره توش که جالب بود برای خودم که یه شکل عجیب غریبی میذاریم توی یک بسته‌بندی که انتظار یه شیء مصرفی ازش دارن. البته یه حالا طعنه‌ای هم به تکنولوژی مصرفی که ما دائم اشیایی میاد برامون که استفاده کنیم، بعد اشیاء عجیب غریبه و از سادگی زندگیمون کم میکنه، یعنی هی پیچیده ترش میکنه. یه طعنه اینطوری هم بود. سالهای 72-3 یه نمایش طراحی صحنه‌شو کردم و ماسک و عروسک و اینا. بعد کل کارا رو با کارتون کردم.
یعنی اصلا هیچ پوششی نداشت، فقط مقوا کارتون به شیوه‌های مختلف چسبیده میشد و توی مرکز تئاتر کانون پرورش فکری و اینا. خود مقوا کارتون یه منفذایی داشت. این منفذا برای من جالب بود که مثلا یه ارتباطی میدیدم با مجسمه‌های خالی خودم که خالی میکنم. باعث شد همین با مقوا کارتون یه سری کارایی کردم که یه دونم توی نمایشگاه گالری آن گذاشتم، نمایشگاه انفرادی داشتم با عنوان ستیز با فراموشی، گذاشتم اونجا. خیلی هم جالب و جذاب بود برای خیلیا و یه حجم بزرگ بود. بعد یه کمی زمان که گذشت من دیدم که معادله اینو توی پلاستیک هم هست، مثل کارتون پلاست. بعد اومدم با کارتون پلاست ها، بعد 2 سال طول کشید. یعنی خیلی با اینا بر رفتم، اینقدر به شکل‌های مختلف اینا رو در آوردم تا آروم آروم بتونم بشناسم اینا. یه سری مجسمه‌ای ساختم که خوشم نیامد ازشون، گذاشتم کنار، به خاطر اینکه دیدم خب یک کشف یه بافته برام خیلی چیز نبود. یعنی اون چیزی نبود که بخوام یه بافت توی نمایشگاه امپرادیم بخوام نشون بدم. اون بافته باید در جهت یه چیزی قرار میگیره. بعد خلاصه خیلی با اینا بر رفتم و به طور اتفاق نوری که از اینا عبور دادم دیدم چقدر جالب میشه. نوری که عبور میگیره و چه معنای خوبی میگیره. یه دونه مجسمه هم این بود که یه حجم 2 متری بود، مشکی سیاه که نور ازش تابیده میشد، نور از این عبور میکرد و بدون اینکه معلق باشه به نظر معلق میامد. و این چیزی بود که مجسمه سازی به نظرم دنبال این بود. یعنی توی مجسمه سازی تا جهان دنبال اینه که حجم رو سبک کنه بدون اینکه بخواد معلقش کنه. خب نور این کارو میکنه. نور از ماده عبور کرده بود و مجسمه به نظر انگار نور زیرشه، انگار که یه فاصله با زمین داره ولی فاصله نداشت. سالای 74-5 فکر کنم بود، خیلی بحث هویت بود تو ایران. بعد منم خیلی درگیر این موضوع شدم و خیلی بهش پرداختم و کارهایی انجام دادم که شاید به طور مستقیم یه نشانه هایی از ایرانی بودن توش بود، ولی فکر کردم که زیاد اینا مهم نیست. مهم اینه که ما که همینجا زندگی میکنیم اگه خودمون باشیم، نخواهیم تقلید بکنیم، این تو کار ما میاد. حالا اگه به طور عمد بیاریم خیلی برای من جالب نیست به طور عمد بخوام کارمو بیارم تو، یعنی اون هویت رو بخوام نشون بدم. تا حدودی به یه شناخت مجسمه رسیدم که مخصوصا تعریفش در مورد، یعنی با توجه به زمان، از نگاه خودم، یعنی نگاه شخصی، مجسمه رو یه شکلی میبینم، یه تعریفی برای خودم دارم. تعریفش بیشتر این که، یعنی خیلی خلاصه کنم، این که چه فیگور چه غیر فیگور فرمالیست نباشه، یعنی همینطوری نباشه. من برای یک چیزی باید مجسمم یک چیزی را بیان کنه. خب من به این نتیجه رسیدم، در صورتی که شاید
البته قبلا هم همین اتفاق می افتاد، یعنی هر فرمی یک چیزی رو داره بیان میکنه، منتها اون چیز شاید مال گذشته باشه. زمان وقتی که میاد توش، یعنی به حال میرسه، این معنا رو میگیره. زمان منظورم این که کاری که گذشته، کاری که الان من انجام دادم دوباره تکرار نباید بکنه. کاری که گذشته مال کسی دیگه هست، گذشت، تموم شد. البته اینو نمیگم که تحولای آنچنانی آدم بکنه، یعنی همه کارهای ما ریشه در گذشته داره، یه مسیری رو داریم طی میکنیم. هر کاری من الان میکنم یه نشانه ای شد تو گذشته هست. حالا اون نشانه میتونه خیلی خیلی قوی باشه، میتونه نه یه اشاره باشه که اونجا بوده که این اتفاق افتاده. یعنی خیلی به این معتقد نیستم آدم یه دفعه کلا تغییر کنه، یعنی بشه یه شخص دیگه. ما خودمون نمیتونیم دور بشیم، ولی میتونیم تکامل بدیم.